علیکم دوستای عزیز، خوب هستین؟ شب و روزتان بخیر میگذره. امید دارم که همگیتان خوب و خوش و آرام و صحتمند باشین و در مقابل تلویزیونکایتان شیشته باشین و با داشتن و گرفتن کتاب دری صنف اول و کتابچه و قلم متوجه درسکایتان باشین. خوب دوستای عزیز، من این توله را که بر شما نواختم نغمه‌شه یک دوست بسیار خوب من که نامش تمنا جان است، امروز روز تولدش است و ایره بر از او تحفه دادم و روز تولد تمنا جان بسیار زیاد خوش داره که چی را؟ تخم مرغ بسیار به تخم مرغ علاقه داره و خوش داره و همچنان چاکلیت بسیار زیاد دوست داره مثل شما و میفهم که شما هم چاکلیت خوش دارین و ایره برش مثل تحفه برای تمنا جان آوردیم. خدا کنه که قبول کنه و همچنان یک تاج برش آوردیم که در روز تولد خود از او استفاده کنم. خوب دوستای عزیز، شما وقتی که من توله را نواختم، این توله از جمله چیز آلات موسیقی است که من خودم زیاد علاقه دارم، اما بعضی شما زیادتر به آله موسیقی دیگه که چی است؟ گیتار. بله، به گیتار علاقه‌مند هستین. ببینین گیتار چقدر تارها داره و هر تار از یک صدای خاص دلنشین داره. خب من میفهمم که شما زیادتر علاقه‌مند گیتار هستین. خب دوستای نازم، حالا من براتان چند تصویر نشان میدم. شما خوب دقت و توجه کنین، ببینین که در این تصویرات چی رو میبینین. تصویر ببینین، این تصویر چی است؟ بله، توت یک میوه شیرین. توت، تصویر توت. بله، تصویر کبوتر. چقدر نازنین است و چقدر رنگ سپید مقبول و کبوتر میفهمین که نشان چی است؟ نشان صلح است. بله، و شما دوست دارین زیاد کبوترکاره، اما آزارش ندین. اینجا چی تصویره؟ تصویر چی است؟ این رو میشناسین؟ بله، تصویر تمساح. خب نازنینا، حالا براتون چند کلمه را نشان میدم، ببینین که در او کلمه خوب دقت کنین. کلمه دوست. بله. تاج. کلمه چی است؟ تاج. آفرین، همراه ما بخوانین. کلمه تمساح. آفرین. و کلمه راست. خوب دقت کردین؟ دوستای عزیز، امروز این کلمات و تصاویر که برای شما نشان دادم، در این دیدین که کدام حرف زیاد ذکر شده بود؟ بگوین. اگر فهمیدین جایزه دارین. کدام حرف؟ بله، دوستک نازما میگه که حرف ت. پس چی تصادف نیک خوبه که در درس حرف ت است و اینجا روز تولد تمنا جانم برش تبریکی گفتیم و برش توله نواختیم. خب بیاین که ببینیم که در چارت الفبای ما حرف ت در کدام قسمت است. بخوانین همراه ما، یک جای تکرار کنین. الف مد، الف، ب، پ و ت. خوب دیدین دوستا که حرف ت
حرف تی هم شکل حرف بی و پی است، اما از لحاظ نقطه گذاری فرق دارد. حرف بی یک نقطه در پایین خود، حرف پی 3 نقطه به پایین خود و حرف تی 2 نقطه در بالای خود. چی دارد؟ 2 نقطه دارد. بله. حالا ببینیم شکل حرف تی هم به شکل پوره است و هم به شکل تی نیمه نوشته کرده میتونیم. و آوازش ببینید ت ت ت ت تا تی تو تا تو تی. به این آوازها ما صدا زده میتونیم. مثلا تا تبر، تا تبر، تی تیر، تی تیر، تو توت، توت. دیدین؟ و حرف تی را هرگاه همراه با حرف الف نوشته کنیم چی میشه؟ آوازش به طرف بالا میره و چی میشه؟ تا. بله، تا، تی الف تا. خب دیدین حرف تی را حالا ببینیم که از لحاظ موقعیت در کدام قسمت های کلمه میتونیم نوشته کنیم. خوب دقت کنین، شوخی نکنین و متوجه درس باشین. باز ازتان پرسان میکنم. بله، از لحاظ موقعیت دیدین حرف تی با اول کلمه هم نوشته کرده میتونیم. خوب توجه کنین. تی واو پی چی میشه؟ توپ. تی واو پی توپ. دیدین که در حرف اول کلمه توپ چی است؟ تی آمده. کاف بی واو تی ری کبوتر. کبوتر. ببینین در این کلمه در کدام قسمت کلمه تی آمده؟ در قسمت وسط کلمه کبوتر تی آمده. حرف تی. تی خی تی تخت. تخت. دیدین که در اول کلمه و در آخر کلمه هم آمده. و در آخر ببینیم که حرف تی پوره نوشته شده. در اول تی نیمه کار گرفتیم یا تی ترکیبی و در قسمت وسط کلمه از حرف تی نیمه کار گرفتیم، اما در آخر تی پوره استفاده شد. خوب دقت کردین؟ بیاین دوستای عزیز حالا به حرف تی چند کلمه بسازیم و او را هجا کنیم و تجزیه نماییم. مثلا خوب ببینین در این قسمت حرف تی بی ری تبر. از حرف تی ببینین یا ری تیر. تی الف جیم تاج. تبر تیر تاج. دیدیم که از حرف تی نیمه ما 3 کلمه ساختیم. حالا بیاین که این کلمه را تجزیه کنیم و هجا کنیم. تجزیه یعنی جدا جدا حرفای یک کلمه را ما نوشته کنیم که کدام کلمه حرفا در این کلمه ذکر شده. تی جمع بی ری چی شد؟ تبر. حالا تبر را هجا می سازیم. تبر. چند هجا بود؟ 2 هجا. بله، چقدر خوب شما متوجه هستین. قندولک آفرین. تی یا ری تیر. تی یا ری تیر. تیر چند هجا؟ تیر
یک جا. آفرین، شاباس. تی الف جیم تاج. تی الف جیم تاج. چند هجا بود؟ بگوین. چپ نشینین. آفرین، یک هجا. تاج. دیدین؟ تبر 2 هجا، تیر 1 هجا و تاج هم 1 هجا. خوب دوستای قندول، به خاطر از اینکه شما خوبتر درس خوب یاد بگیرین، یک بار دیگه درس تکرار میکنم براتون. خوب به دقت توجه کنین. خب شوخی نکنین، بازی گوشی نکنین. من میبینم بتان ای شوخکا، حالا متوجه درستان باشین. بله، گفتیم درس امروز ما حرف ت است. ت شکل پوره و نیمه داره، هم شکل حرف بی پی است، اما از لحاظ نقطه گذاری چیز فرق داره. بی حرف بی 1 نقطه، حرف پی 3 نقطه و حرف تی 2 نقطه در بالای خود داره و آوازش ت ت ت تا تی تو. تبر، تیر و توت. همراه با حرف الف هرگاه نوشته کنیم چی میشه؟ تی الف تا. تی الف تا. آوازش تا تو تی. خب خواستیم از لحاظ موقعیت به 3 قسمت کلمه میتونیم نوشته کنیم. ببینید، گفتیم در قسمت اول کلمه مثلا توپ. توپ دیدین که در کلمه توپ حرف اولش چی است؟ تی. آفرین. کبوتر دیدین در قسمت وسط کلمه چی آمد؟ تی آمد. کبوتر. تخت دیدین که در قسمت آخر کلمه حرف تی پوره آمد. تخت. و خواستیم چند کلمه به حرف تی بسازیم. تی بیری تبر. ببینین خوب. تی بیری تبر. تی یاری تیر. تی الف جیم تاج. تاج. خوب دوستای عزیز، ای بود درس امروزتان و کار خانگیتان. صفحه 20 حرف ت هست. شما یک صفحه حرف ت پوره و ت نیمه نوشته کنین و 4 کلمه که در قسمت اول، وسط و آخر کلمه حرف کدام حرف ذکر شده باشه؟ آفرین، حرف ت ذکر شده باشه پیشتان پیدا میکنین و کارهای خانگیتان مقبول و بسیار خط ظریف نوشته میکنین. خدا کنه خسته نشده باشین و این درس خوشتان آمده باشه. خداوند یار و مددگارتان. الله حافظ همه ما و شما.